بچه ها امروز میخوام نون بربری درست کنم. این نون بربری رو با هواپز توی خونه درست میکنم. این بربری با بربریای بیرون یه فرق اساسی داره که من داخل خمیرش کره زدم که در نهایت بهم این نون بربری نرم و خوشبافت داد. حتما پیشنهاد میکنم توی خونه درستش کنی، چون مطمئنم عاشقش میشی انقدر که خوشمزه است. پس بریم با هم درستش کنیم. سلام، به همدیگی خوش اومدین. خب بچه ها، برای درست کردن خمیر نون بربری به تقریبا 2 لیوان آرد احتیاج داریم، 2 تا 3 لیوان. من 2 لیوان آرد رو 250 گرم آرد رو میریزم داخل یه ظرف گود و وسطش رو اینجوری خالی میکنم. و شیر گرم شیرتون رو بجوشونید یا میتونید از آب استفاده کنید. شیرتون رو بجوشونید و بذارید خنک شه. باید خنک بودنش در حدی باشه که انگشتتون رو وقتی 10 ثانیه توش نگه میدارید این داغ باشه ولی انگشتتون نسوزه. خب این الان اوکیه. شیر رو میریزیم وسط. خمیر مایه‌مون رو تقریبا 8 گرم خمیر مایه میخوایم. خب میریزیم اینجا و همراه یه قاشق غذاخوری تقریبا سرخالی، یعنی قاشقتون پر نباید باشه، یه قاشق سرخالی شکر رو میریزیم و یه کمکی هم میزنم که اینا فقط یه کوچولو با هم ترکیب شه، خیلی هم نیازی نیست هم بزنید. ما میخوایم این خمیر مایه‌مون الان فعال شه. خمیر مایه فوری من استفاده کردم. الان درش رو میبندم و میذارم 5 دقیقه بمونه. خمیر مایه باید کف کنه، اینجوری یعنی شما میفهمید این خمیر مایه‌تون درست حسابیه و کار میکنه. خب من درش رو میبندم. خب حالا 5 دقیقه گذشته، من درش رو باز میکنم. اینو کیسه هم کشیدم چون بشقابش خیلی چفت نمیشه توش. نگاه کنید بچه‌ها، ببینید خمیر باید، یعنی خمیر مایه باید به این صورت کف کنه. حالا من یه قاشق چای خوری اینجا نمک دارم، روی آردم اینجوری نمک رو میریزم. خب و اینو کم کم آرد رو با این مخلوط میکنم. خب و خمیرم رو ورز میدم. مراقب باشید که آرد نباید خیلی زیاد استفاده کنید و کم کم اینو با نوک انگشتاتون ورز بدین تا خمیرتون جمع بشه. هم آرد میپاشم هم خمیرم رو ورز میدم. کره رو اضافه میکنم، مجددا ورز میدم. اینجا که رسید چونش میکنیم، چربش میکنم. تو همین دمای اتاق میذارم تا حجمش 2 برابر شه. حدود 40 دقیقه تا 1 ساعت براش کافیه. ببینم که چه تغییری کرده. ببینید حجمش تقریبا 2 برابر شده و فعلا برای استراحت اولیه کافیه. و آروم جمعش میکنم. خمیر رو میذارم روی سطح. خمیر رو به 2 قسمت مساوی تقسیم میکنم. خب این رو من چونه میکنم و آرد میپاشم. حالا من این نون رو، یعنی خمیر رو، روی کاغذ روغنی باز میکنم. از این مخلوطم که مخلوط شیر و آرده میریزم روش.
کنجد و سیاه دونه میریزم. خب هواپز رو که از قبل گذاشتم گرم شده. الان اینو میذارم تو هواپز ببینیم چه جوری میشه. میذارم روش گوشتم. یه ذره با اینو که انگشتم بیشتر بازش میکنم. ببینید رو درجه حرارت 150 و مدت زمان 20 دقیقه گذاشته بودم که الان 5 دقیقهش گذشته. خب بچه این بربریمون این شکلی شد. بچه این از زیر بربریمون یه ذره برشتشه، خب خیلی بهتره. من یه ذره اینو برمیگردونم، یه ذره میذارم روش برشتشه. رو درجه حرارت 200 4 دقیقه گذشته. همین 3 دقیقه اینا کافیه که کفش هم برشته بشه. داغه. کیسه‌ای که روش کشیده بودم چسبیده بود کامل بهش، چون روشو مرطوب کرده بودم با اون مواد. حالا من اینو کنجد میریزم و سیاه دونه حسابی هم که داغه میذاریم تو حالت بیک درجه 150 مدت زمان 20 دقیقه. بره بپزه که ببینیم چطور میشه. خب میخوام این نونو خیلی البته شبیه بربریای بیرون نشد، ولی خب حس کنم ببینم که پختش بچه حسابی نازک و برشته شده. حالا پیشنهاد من به شما اینه که اگر میخواید که نونتون یه ذره ضخیم‌تر و کلفتر بشه و نازک انقدر نشه، اون خمیر رو دیگه به 2 قسمت تقسیم نکنید. همون یه دونه خمیر رو باز کنید و داخل هواپز بذارید یا فرقی نمیکنه. ولی من خودم میخواستم که اینجوری یه ذره نازک بشه و برشته بشه. اگه ویدیو رو دوست داشتی حتما لایک کن و نظرتو برام بنویس. اگه کانالو هم سابسکرایب نداری سابسکرایب کن و خوشحالم میکنی اگه به دوستاتم معرفی کنی. عالی شده.